Hello everybody، چطورین بچه‌ها؟ خوش اومدین به این ویدیو دیگه از چنل میلاد ولف داش دیولپمنت. توی این ویدیو اومدیم چیکار کنیم؟ اومدم بهتون یاد بدم به راحتی بتونید مپ واسه خودتون عوض کنید. این پارت 3 کد واکره و دارم بهتون توی اینجا نشون میدم که چه شکلی بتونید یک سری از آبجکت ها رو اضافه کنید به سرورتون و مپ فایلتون. پس تا آخر ویدیو همراه من باش. لایک، کامنت، ساب به شما یاد نره. عشق منی، میخوامت خیلی زیاد. بریم سراغ ویدیو. Let's do that. خب بچه‌ها، در بیس کار ما چی ما داریم؟ ما نیاز به نرم افزاری داریم به نام کد واکر. حالا نرم افزار کد واکر چیه؟ به نرم افزاری میگن که وقتی بازش میکنی وصل میشه به بازی GTA V که داری داخل سیستمت و از طریق اون مپ و اینا GTA میاره بالا که شما بتونید مپ GTA به صورت دیفالت داشته باشید و بتونید روی اون ادیت انجام بدید. به طور مثال من اینو بازش میکنم، لینک دانلودش تو دیسکریپشن ویدیو هست. این پارت 3 شه، پارت 1 رو داشتم گذاشتم، حتما اون آرام ببینید، خیلی کار آمده. بازش میکنم نرم افزار رو. خب در بیس کار میاد این پایین میزنه اسکنینگ آپدیت، یعنی که میاد چک میکنه ببینه که نرم، ببینه که کل مپ آیا هست یا نه، میاره برامون بالا. الان بیلدینگ یا الانم داره لودش میکنه. یه مقدار ریزی طول میکشه، معمولا چیزی نیست که طول نکشه. حالا اگه بخواید طول نکشه اینا راههایی هم هست که بتونید یه سری حرکات انجام بدید. اگه شما مثلا بخواید که این طول نکشه میتونید بیاید اینجا در بیس کار ما یه دونه فلش اینجا داریم که روش بزنید یه قسمت آپشن که بزنید زده شو انتیتیز که مثلا یک سری از آبجکت های کوچولو کوچولو رو مثلا نشون بده یا نده، که مثلا من انتیکشو میذارم باشه آبجکت های اصلی مپ. ببینید میزنم میره و میاد کل مپ کامل میره. شوگر هسته، یعنی مثلا من که برم یه چمن رو ببینم، آیا میخوام این چمن رو بهم نشون بده یا خیر. یک سری از چمن رو به صورت تیریدی هم که میتونی بزنی آیا نشونش بده یا نده. حالا مثلا اینجا تیریدیو نداره. کار جنریتور، آیا میخوای ماشینایی که همیشه جایی که ماشینا پارک میشه رو ببینی، آره یا نه. مثلا اینجا همیشه این جایی که یه ماشین گذاشته اینجا هر یک بار یه ماشین پارک میشه به صورت رندوم، نه اینکه همیشه حالا مثلا یه مدل ماشین پارک باشه. یا مثلا پوینتر، آبجکت هایی که زمان داره نشون بده، نمیدونم اجزای داخلی سرجار نشون بده. یا شوک واتر، یعنی که آبی که هست در جریان رو نشون بده. یا مثلا میاد پایین تا درباره اینه که توی چند متر تو لود کنه برات، که ما اصلا با اینا هیچ کاری نداریم. اینو من ترجمه فقط واسه این بهتون گفتم که چطوری بتونید تغییرش بدید اگه که کامپیوترتون مشکل داره یا یکم سیستم ایناتون سخت افزارتون پایینه که اذیت نشید. خب به طور مثال من اومدم اینجا، میخوام من بیام اینجا یه چیز حدود، مثلا من میخوام بیام اینجا چند تا چیز بهش اضافه کنم، چه مثلا این نمیدونم این دقیقاً چیه، چه هر کدوم از این چیزایی که اینجاست میخوام بیامش اضافه کنم. بعد چیکار کنم؟ میام تو قسمت سلکشن یه موس سلکت دارم، روش کلیک میکنم، هر کدوم از اینا رو که من میزنم یه دونه مربع دورش میکشه. میام اینجا اینو کیه دکمه تی رو من میزنم. دکمه تی مال چیه؟ مال اینکه بتونین منوی سمت چپ و واسه خودتون اوپنش کنید، بازش کنید. میام اینجا یه نیو دارم، مثل دقیقاً فتوشاپ و این چیزا. نیو رو من میزنم زره که نیو وای مپ فایل. شما میخوام یه وای مپ رو تولید کنم. میام داخلش، میام روی اینجا من خب کلیک میکنم، مثلا من میخوام چیکار کنم، میام اینجا من روی این کلیک میکنم و روی سربرگ وای مپ کلیک میکنم و روی قسمت نیو انتیتی کلیک میکنم. حالا اینجا من که ببینم به صورت دیفالت یه تخم مرغ واسه من گذاشته اینجا یه آبجکت دیفالت. حالا من نمیخوام اصلا این تخم مرغ باشه، میخوام آبجکت دلخواه خودم باشه. میام چیکار میکنم؟ کروم رو باز میکنم، زنم پراپ مستر. توی لیست سایت های اول شما GTA underline-objects.xyz شما اینجا میبینید. به طور مثال من میام اینجا انواع لیستای ماشینا رو همه رو ازدم با اسم داره، لیستای همه چیزا رو ازدم با اسم داره. مثلا من یه همچین چیزی رو من میخوام، وندینگ ماشینه. میام من اینو میخوام کپی میکنم، اینو اسمشو
و میرم میذارم داخل همین فایلی که اینجا باز کردم نیو انتیتی زدم، یه چیز جدید اینجا واسم آورد واسه همون تخم مرغ. میام اینجا روی آرچ تایپ یه همچین چیزی رو واسه خودم میزنم و روی اینتر میزنم. وصله‌ای که من اینجا داشتم به صورت کامل واسم تغییر. حالا من میخوام بهش لوکیشن بدم، میگم که آقا کجا باش. یا میتونم از این استفاده کنم یا از روتیت، که از این اگه استفاده بکنم من اگه روی این کلیک کنم میتونم با استفاده از این داستان من اینو به هر شکلی که خواستم و نحوی که خواستم واسه خودم تغییرش بدم. حالا این نه دوباره چند تا مثلا آبجکت دیگه من اصلا نمیخوام، میخوام که این آبجکت که اینجاست و اسمش رو پیدا کنم و اینو بذارمش اونجا. میام روش کلیک میکنم، وقتی کلیک میکنم میام توی این صفحه‌ای که من اینجا دارم یه نگاه میندازم، روش که کلیک میکنم اینجا اسمش اصلا نوشته پست باکس. میام اینجا دوباره روی همینجا میزنم و یه نیو انتیتی اینجا دوباره کلیک میکنم، اینم اینجا میزنم، اینم واسم همینجا دقیقاً ساخت. میام میذارمش حالا واسه خودم اینجا. این شد از دو تا آبجکت که من میخوام دقیقاً توی این لوکیشن از مپم ساخته شده باشه. حالا واسه اینکه من بخوام از این خروجی بگیرم چیکار میکنم؟ اول کار میام من روی map1.y map کلیک میکنم، روی فایل میزنم و save map1.y map از روی این کلیک میکنم. میام داخل دسکتاپ یه اسمی ازم میخواد، حالا هر اسمی که خواستم میزنم، مثلا تست مپ و سیوش میکنم. حالا اگه که اینو تک شما استارتش کنید به چون ما روی مپتون بالا نمیاد، نیاز به یه پیش نیاز داره، مثل FX Manifest که واسه همه سورس هم و ما اینا رو داشتیم. میام من روی قسمت تولز کلیک میکنم و میزنم روی قسمت Manifest Generator. یه چیزی واسه من اینجا میاره که توضیحاتی دربارش ندارم، یعنی بلد نیست. یه سیو منیفست هم من اینجا میذارمش داخل صفحه اصلی، میرم ببینمش. حالا کل این داستان من شد همین دوتا. میام و سرورم رو ران میکنم در بیس کار، میام داخل فولدر ریسورسم یه نیو میزنم اینجا واسه خودم، یه نیو میزنم و روی فولدر کلیک میکنم. میام اینجا مینویسم تست مپ. اینو که من اینجا مینویسم داخلش میام یه فولدر جدید میسازم به نام استریم. چرا؟ چون که این مپه. میام این دوتایی که من اینجا دارم و به صورت کامل اینجا پیستشون میکنم. حالا کار بعدیم چیه؟ یه fx manifest.lua میخوام چون همیشه اینو نیاز داشتم. fx manifest.lua اینو من اینجا میسازم، بازشم میکنم. چند تا مورده که من داخلش می‌نویسم که اینا رو هر سه تا خطشو با هم دیگه گذاشتم که قسمت دیسکریپشن کارم. این میشه از این کار. میذارم اینجا this is a map. yes این یک مپه. بله. میام داخل قسمت دیتا قسمت server.cfg و همون فولدر مپ تستمون که اینجا ساختم تست مپ به صورت کامل کپی میکنم اسمشو، میام اینجا و یه استارتش میزنم. حالا من به صورت کامل استارترم. حالا موظفم که برم داخل سرور ببینم آیا این مپ واسه من بالا اومده یا خیر. بازش میکنم سورس سرورمو، فایل ما هم میذارم باز بشه. الان من وارد سرورم شدم و میخوام برم سمت مپ که ببینم آیا همون جایی که من اضافه کردم اینو اومده بالا یا خیر. اومدم دقیقاً همون لوکیشنی که بود. توی GTA هم هستم دقیقاً، NPC ها رو میبینید، کاراکتر منم میبینید. اومدم دقیقاً همین دو تاییه که من اضافه کردم توی این قسمت مپ من این دو تا اومده. پس این شکلی ما تونستیم که آبجکت ها رو اضافه کنیم. حالا واسه اینکه بتونید بیشتر اینو یاد بگیرید و با مباحث مدل سازی اینا آشنا بشید، توی ویدیوهای بعدی تیکه تیکه براتون میذارم به صورت کامل و جامع. سوالی چیزی بود، ایده چیزی بود، حتما توی کامنت بنویسید. خیلی دوست دارم ببینم و بهتون کمک کنم. بهتره کنیم با هم دیگه. لایک، کامنت، ساب یادت نره. میخوامت خیلی زیاد. عشق من. بریم سراغ ویدیوی بعدی. Let's go. حساب مستم لامم به جا میرخصم لامم واسا بلاد واسا بی چش دافه سب سر واسا بی پول خلاف کردم دوتا لاماری 2 سال زندگی میکردم تو استانبول قاچاقی رپ هم شده برات شبیه